و یک رقم بگی آدم را چیز درو قپک داره یا اینجا که میبینید در نام لوندا یه امو جای است که مردم سالها امو مردای خورا شاید در خانه خود نگاه منه در بین اگو رقم صندوق است دیگه امروز ما در این جای میدونم که این جای چی رقم جایه که مردم را از هر سر دنیا اینجا میکشانه. اینجا زیاد داکومنتری، اینجا زیاد ولاگ، هر رقم ویدیو کلیپی از این جای جور شده، خصوصا در تراجا است. شاید در کل کره زمین همی تراجا هیستوریکال بسیار مختلف باشه، دیفرنت باشه که اینا مرده های خورا سالها در بین یک رقم این نشان چه بین از این میله و بعد از 15 سال یا 20 سال مبره اینا را تدفین منه یا دفن منه. دروازه‌ش هم بسیار عجیب و غریبه دیدی؟ در جایی رسیدم که یعنی استغانای انسان در بال دنیا معلوم میشه. چرا معلوم میشه که و بعضی قبرای از اینا یک قدر فرسوده شده یا اونا شکسته. داخل از این صندوق ها امو جمجمه یا اسکلت انسان استغانایش است و بازایزی میده شده. اونایی که میده شده کاملا معلوم میشه. اینجا آقای علی اینا از شاید خیلی کنه هم باشه. اینا خیلی قدیمی، اینا مثلا از 50 سال تا 100 سال دادم گفتم میتونه، چون اینی جایز نه کس خیلی مقاومت داره، یعنی تا حدی که اینا جواز بین رفته دیگه. بله این بین 50 سال تا 100 سال گفتم. یک سوال، همین جگری چوایز میده شد دوباره او چی نمونه، جور نمونه؟ نه یه جور نمونه. البته این استغنا اگه تیچ نه جمونه اور جمونه یک دیگهش پرتانه که یک بهتر باشه اون رقم. چون با دوم دیگه اینج کس جای فرهنگی دیگه باز امزو خاطری کشته دیگه ایتسان فقط پاکاری اینا مونه دیگه، بقیه کار نمیرین داخل تو کلا استغانه. بله داخل این زینا که تو کنی کاملا از استغانه انسان پر است اینا، لیکن اگر ننش که میده شده کاملا در چشم میاد. آره داخل از کیچ که میگردین کسایی که مقام بالا داره، یعنی باکول، آچول، گرین پا، گرین ما کسا اونا مقامش خورده بالا، اینا یک فیملیه، اونا در بلنه تاخشه اشته شده. کسایی که از تا نوسه کوسه دیگه و دیگه اونا پایین است. علی جان ما اینجا بازی مجسمه میگردم، این مجسمه برای چه اینجا؟ خب این مجسمه کسا مجسمه امزو نفرای است که در اینجا فوت کده یا به اصطلاح اونا رو در اینجا تدفین کده یا به اصطلاح اونا به اصطلاح در قبرستان آورده اونا مجسمه از اینا. اون مجسمه از کسایی جور نه که اونا مثلا امو سوشال استیتس از اینا کس بالا است، یعنی به اصطلاح از مو کس مو میر دریم یک آدم مهم بوده، نه یک سوشال استیتس شکسته اینا از مو میر دریم نه میرا کس نمیگه ولا خاص خانواده میره یا از فلانه میر و ملیک و خانزاده این رقم. باز اینا هم کسایی که مثلا از خانواده همون سوشال استیتس اینا بال باشه، باز اینا یک برنامه داره در نام روم بسولو او برگزار مونه که قیمت ترین فاتحه خوانی در دنیا شمرده شده که بالای مثلا تقریبا 3 دلار اونا کسی مصرف شمیه یک فاتحهش که تقریبا از اول تا آخرش حساب نیست، من 10 روز اینا دوام میره. بعد از این مجسمه که جور منه، این مجسمه که در صورت این مجسمه اینا اجازه داره جور کنه که همراه زو یک دانه گاوی در نام گاوی بلنگ میگه از او قربانی کنه، یعنی این دو دانه کس با هم همو چی میگه با هم یک جفت است دیگه، جدا نیه. اگه یکش باشه دیگهش نباشه قبول نیه، باید گاوی بلنگ هم باشه دیگه ایرم جور کنه. این گاوی بلنگ هم اگه دستان داره، گاوی بلنگ قیمت ده یا چی رقمه؟ گاوی بلنگ هست یک قیمت گاوی اپلاق است که شاید پاسر موش کنیم، ولی قیمت است. قیمت خیلی قیمت دو، این تقریبا شاید بالای 100 میلیون یا مثلا $1000 کسه یا از اون دم بالاتر. تا گاوی است که در اندازه یک
$1,00,000 قیمت از نامه. یک دنه گاو. یک دنه گاو. و اون یک دنه گاو رو میره اون یک روز کس قربانی نه. خب داخل از غار که ما شما بریم اینجا چی میبینیم؟ خب داخل از غار کس این قبرستانه. اینا اینمی که شما چهار طرفش می‌بینید اینی بالا کلا اینا کس منش جنازه است و اینا کسایی است که اینجا فوت کرده. اینا نفرایی است که اینجا فوت کرده که عکسایش است تاریخی که کی فوت کرده و چه رقم است اونایا. باز داخل غار که بریم کلا ما اینجا کس مجسمه وش منیم مجسمه اصلی دیگه یعنی جمجمه سر و دیست و پای و همه چی کس داخل است. بازم تازه که ما گفتم هر قدر که سفید باشه او خیلی دیرینه هر قدر که مثلا تبال رنگ داره او تازه ایه که باز داخل رفته بازش بریم بخیر. آخری چه دیگه؟ آره این غاره تمام دارم. چه بان تمام اینجا. Jangan apa pegang. Apa itu tengkorak yang itu kepala ya? Oke. وقتی داخل کیف یا داخل از غار موری اینجا یک قاعده قانون داره که نوشته است گفته که داخل اگر رفتین زیاد چرت و پرت هر چیز که از دانشون برشید نگین داخل از که رفتین اونجا توف نکن اسکلیت رکسته دیست نزدین و کچره رکسته ایسونوسن تید نکنین این قانونا را آدم باید مراعات کرد و 50,000 روپیه اینا میگیره این لایت میده تا که آدم داخل از کیف بره ببینه که چی است دیگه اونجا که گفته زیاد چرت و پرت هر چیز نگین از دانشون برشید امکان داره که داخل از بازی رازی باشه که اونا قارش باید امکان داره جین باشه امکان داره روح گو انسان باشه که اونجا اتک کنه ولدم این جایی که موریم بسیار خطرناکم است یعنی پسندون چم کم مشکل است 20% چانس پسندو هم نیه که ما داخل زی کیف کی بریم لیتس گو داخل زی کیف تا انتر میشی به لفظ ساده داخل زی غار یعنی اسکلت را اینجا میگنی از استخوان پای و سر و هر چیز اینجا دیده میشه و در روی از این غارم بسیار رقم چیزا است دعا کنین که از اینجا مو ثابت یا زنده پس بای امیر رقم اونجا گفت که اگر داخل اگه اتفاقی بفته مو زموار نیسته خیر بیزو گفته ایزو مردم برادر جان از مو رقم کم منی معاشره شاید نام از مو خوب الفاظ گرفته نشنه لیکن کاری بد خمون نکرده دعا کنین داریگو داخل از کیف یا غار که تا داخل میشه اینجا 5-6 دنه قبر است که معلوم میشه دین برو آقای فروغی فش ای غارم بسیار زیاد دور دراز هم است 20 کیلومتر نه خوب سه مگر این تر او کم میشکه بسیار خطرناکه وقتی داخل از یک مای دوستا یک عجیب حسی یک رقم گرفتگی داره بگردم را در گلوگیر میشه و خفاک مونه Ini ada peti mayat ini. Peti satu-satunya dalam gua ini. Oh cuma satu. Iya. Peti mayat hijau ini cuma satu yang di dalam sini. Kalau ini rasa هیچ طور تو سلی مخری سرخ چرا بال نی I didn't know. I didn't know. نشو قفور خطو هیچ رقم از مش طور سلی نمخره از ما من دی وزد شرب. از او تو سلی مخره او گر خنش دی اوکی ای جایی که نیست سنگدیره رو منگرنید مگه تنها ترین قبر است که ای پهلو پای نزی هیچ کسی نیست ای فکر کنم که یک نفری بوده که از خود کسی نداشته که اینجا فوت کرده آورده تنها ای را اینجا دفن کرده و اسکلیت چه مگه کیمرامن نشان بیده کاملا معلوم میشه و سرمرشی و بعضی لباسا که بلیش از سالها پرتک ده ای جای ای جای که است می لباسام زیادتر خراب نمیشه به خاطر ای جای تر است از او خاطر همو چوب و لباس و دیگه
ممنون. کامرامن تو بیت دراز بسیار احتیاط کو که سر تو دبال نخوره. این طرف را که میگردیدم اینجی اسکلیت است و یک غاری طرف هم است و بینگرید تو کله و استخوان و دیگه اینجا هم پرته واسه. امی جا یک رقم بقید بگی دود بل شد، یک دود شد تا از این خاطر که این دبال از خیلی گپایلی این اینجی کامرامن اینجی نشان بده جایز ما. شما یقین منین که بگی از اگان جا یک دودی بل شد یک کم اینجا که میگردید یک دونه اسکلیت هم است در اینجا یک رسید مقد بگی دودی بل شد. سرختو خاصه جان Sudah apa bahasa Indonesia lah? Iya, bahasa Toraja lah bisa. Oh, bisa bahasa Toraja? Bisa lah. Kande apa ya? Sudah kande. اینی جا یک دونه سنگ است بالکل سری گولی معلوم میشه ولیکن ایتو خو اینیا اینتر تیزک بگی جوش خورده از اونجی برشده نه کلش خارواری تیزه نه اینی رو ما بلدش بگیم خواه اینی خارا کسی در حال رشد اینا در حال رشد اینا اینی کسی این میره خواه دراز میشه خیلی سالها در بر میگرد تا یک کسی دراشنه اینیش فقط شنگولی گولیش ده کامرامن تو نشان بدینشی اینی شنگولی گولیش ده و اینا دا آل رشد است از بالمو یک چیزی فقط روغن لیکمایا این روغن سنگ است و او مایا اونجا درای یا خشک میشه دا آل رشد کردن یا دراز شدن است اینیش تو یک قدر دراز شده و رشد کرده که یک قدر دراز شدن فقط سریگاو یا نولی کارکودل واری شده ببینید این خیلی زمان میگیره که این رشد کنه دا این آلت بس اینا لگر کامرامن اینا نشان بده سایکو سری ازی اینا خار داره بگیده کاملا خاروگ است. تا دیگه غارا که موریم نه غارایی که مثلا اینا در حال رشد در حال زیاد رشد هستن کادوهای سری که خیلی سفیده و خیلی درینه یعنی او خیلی درشته که اینجا داشته و اونایی که هنوز مثلا کم سیاه است هنوز یعنی سفید نشده اونا تازه به اصطلاح مثلا 2 سال است یا مثلا 5 سال است اون رقم. موریم که این سنگا هنوز خیلی در حال رشد است اونجا پیش از اینکه بریم اونجا نوشته است که لطفا اینا رو دیست نزنید. اینا رو باید هم دیست نزنید بخاطر یک چیز روغن واری درو میچکه. آره چون او کسا در حال رشد است. یعنی چند غار دیگه است که اونجا بنظر فرصت نمیشه بریم که اونجا بریم اونجا نوشته است که لطفا اینا رو دیست نزنید چون اینا در حال رشد است. Di sini ada jalan, tapi sama-sama tembus di bawah. Oke. Yang ini menunduk, yang di sini agak serong. Oke. Sabar. Mana yang اینجا بری؟ kayaknya saya enggak bisa saya masuk ke di sini. Bisa. Kau itu dengan orang ordu sih muncul mana kau bisa terus boleh mantar begitu. Sabar. Terus baru kau tukat kini. Nari. Terus kasih start kita terus. خب Ini kita harus beri tukat nih ya. Kita bisa jadi pemandu sekarang. Enggak ini cuma. Oh, pemandu. دوستان جایی رسیدم که بسیار یک رقم اسمیلی دیگه رقم میده و اینجی کیف یا غار خیلی تنگ شده و یک رقم بگی آدم را چیز درو قپک داره یا والله اینجا بسیار اسکریه در نظر از من که آدم اینجی نه مچ بهتر است خوب است که آدم در این غار داخل نشنه این المود داخل شده در نسبه غار رسیده لیکن ما بسیار پشیمان شدم که ما باید نمیمادم اینجی دیگه بسیار گلوگیر منه بگه گو کس آدم را درو از گلو ندم گرفته دم آدم رو برونه باز جایش پیش چی مادم بگه گان دو دیگه و دیگه بال میشه دیگه آها اوه ای خدای دا پاره بسیار زیاد خطرناکه تو مچ در ای جای پیشتر که ما داستان عاشقانه رو گفتم قصه کردم که ای جای یک داستان عاشقانه که داره اینمی سنگم مثل قلب واری شده داستان چیه آقای علی؟
خب داستان از یک هست اینجا یک کپل است یا مثلا مو یک جفت است مثلا یک دختر یک بچه در نامی apa namanya Pak Amel yang itu yang Romeo and Juliet. apa Romeo. Lobeo Romeo. Arobeo Iya. Arobeo আমরাই Anjulit که هربیور ان انجلیت عربیو و انجلیت است که اینا مثلا با هم عاشق بوده و از طرف نمیفهم از طرف فامیل یا مثلا از طرف جامعه هسته ولی اینا اجازه نمیده که اینا مثلا با هم برسه باز اینا داخل امزی غار کسته خود خود از بین مبره که باز کم که پیش برو اونجا مثلا امو جمجمایش هسته که در سال چند اتفاق افتیده او را در پیش روی کس بلدش میگم اینجا شماره جمجمه یا مو کوپری یا کاردوی سر که شماره نشان میدم ای است مگه از رومیو جولیت یک رومیو جولیت خو شاید در ایتلی باشه ایتالیا و یک رومیو جولیت که بسیار داستان عاشقانه داره در اندونزیا بسیار معروفه خصوصا در شهر تراجا او رومیو جولیت اینمی رومیو جولیت که اینمی امو جمجمه سر دو تبال انجمنده و رومیو جولیت کسته اینا در سال 1972 اتفاق مفته بلشه بعد از اینا چرا مثلا فامیل از اینا کسی را اجازه نمیده چرا اینا کسته مثلا نمو با هم فامیل نزدیک بوده به اصلاح کزن بوده یا نمیفهم که خود دختر خاله و بچه خاله همچین چیزی بوده با مو خاطر کسته اینا را از طرف فامیل اجازه نمیده که شما مثلا با هم عروسی کنه با هم برسه و اینا ما خود را میزنه در میخوار خب دمیغار جان شیرین از دست میده آره که جمجمه شما من جمونه خب عاشقی کسی یک چیزی بسیار شیرینه دوستا هر کس که تهم عاشقی را چشیده اونا درک مونه امکان داره که آخرشی سر در دیوانگی و در صحرا و ریگستان و یا در خودکشی و یا در میزه غارا که آخرش نمیجی بومره ای کارا میشه دیگه مطلب خود گرفته انسان سه خب بریم باقی داستان مامور مگم نه تو سوار از دیگر رایش بایم. نو دیگه شدی بتره ولا خطرناکه و دو قدمنا نه آزاد تو که بکش کو ما تر مبرون در سر کیف میرسیم نخو صبر کن نه من خود ترس نمیخورم تو مگه ما تا نبرم. نه خو خیر بیا بزنج بیا نه این نخدم ده بیتنه سر تو میلی که دبال بین زنجی بیا ما تر گرفتم عزیز اگه بیا ما لخشک بخورم تو نه. نمخی لخشک. ما هم تو هم تمام. نمخی ما تر گرفتم بیا Let's try. یا بیا مت پای بیا Somebody he drawn engine man bag. دور مبرا گوکاس درون مار بدی که Drone. تو میگی پاتن ده پایین مکن کو تو سر نلگه بیا بیری نه درون بیری اون لایت را که تکلیه سخت نیچ نه نه اوکی نه ما سلیب نمخرم نه منظور که دیگر بیگر نه که آزاد کنی پایین مکن کو ها من میخوام پایین کو بیا اینجا سلیپه کون پای کو دیگه پای خود تیر کن ده پایین اینجا وان ده پایین تک پای خود لاک کن See, no problem. Okay. Yang itu batu berbentuk hidung. yang mana Yang ini. bentuk hidung آزاد اینی Batu berbentuk hidung ini. apa tuh Batu berbentuk hidung. oh Ini ada lubangnya dua di bawah. kau ini juga ini sama ini juga sorry Yine mayıncı ıslatmışım. ایجاری چی میگه؟ این سنگ رو مگه شکلی بینی رو به خود داره شما پیش از بود. این مگه که شکل بینی رو به خود داره دیگه در پایین کسی سلاخای بینی است یک دانه این دو راست دانه میگه نه اینه نه در پالوی از این سنگ که مو استاد است این شکل بینی یا نوز انسان را داره که کاملا سیکو بالکل از بال کم ده بینی واری هر کسی که بینیش کلان باشه میشه از این سنگ واری و سراخایش هم کسی اینجی معلوم میشه عجیب است و عجیب ترین چیز ای است که اینجا آدم بسیار دم چی میشه خراب میشه اینی قرار نشان بدی اوکی اینجا سب اینجا میکنی دیگه چی مو نه این سنگ کسی سختی کروکودیل وریه و اینجا یک دانه سنگ است ای در شکل کارکودیل است داخل از کیف یا غار که می ایتر صدا یا ناله و فریاد ای چیزا نیست
و بعضی جایش فقط بگی پیش چی ماده مگان دود بل میشه و یه دود ما نمیفهم که یا آدم ای وهمی از موسته یا اگان دود شاید باشه. اینا لینی کیف یا واره که میدونیم بسیار دور درازه و یه تقریبا 22 میتر است. از این طرفی کو تا او طرفی کو را است، خیلی دور درازه، شاید 32 میتر یا انترا باشه، بسیار درازه. ما نمیفهمم داخلی از این غار که آدم وقتی من داخل از این کیف یا غار که من شاید که اکسیژن کمه یا که فقط ما متمشم یا دیگر هم متمشه. یعنی بگی یک نفرم ده از گلون آدم درو میگره، آدم را درو خفه مونه، دم آدم بگی بیرون برمیشه و بعضی وقتا آلات گلاب برو استفراغ آدم را ایجاد میکنه که دل آدم میشه که آدم استفراغ کنه. یه خورده بوی کم دیگر کم میده، شاید از این نمی زمین باشه یا از این سنگا باشه و این سنگا هم زیادتر شی به آلی بگه یک روغن زرد واره از این سنگا میشه که او ایتر مثل یخک واره جوی منه در آلی رشد کردن و دراز میشه بازایش شکلی بینی انسان تیار شده، بازای شاخی گو، بازای شنگولی گو، مختلف چهره ها اونجی در او حکاکی میشه در روی سنگا. ما فکر میکنیم ای شاید یک کسی تلیسم باشه یا بعضی رازهایی داره که این مردم خودگون چی یک الفاظم نموگه اینجی که گایدر آدم میره داخل نموگه که ای چی رازی داره چی نداره، لیکن کل آدم که عطس میزنه ای غارا پر از تلیسم و جین و بعضی چیزای دیگه باشه، شاید به خاطری که این رقم علامت رکادم در روی صف هزی منگرنه این تو اینجا این غار بعضی جا اوضوع مثل یک صدواری اینا عادی نیست و از مغزی از سنگا مثل یک روغن زرد واری هم در آل چکیدن یا باریدن است. دیگه یکی از عجیب و غریب جای است I never see in my life. ما هیچ وقت تصور نمیکنیم که این رقم یک جایم باشه که داخل کیف اینقدر دید بادی یا استغان یا کاردوی سرم باشه. می خود از این دید بادی ها و کاردوی سرم یک خورده ترس ایجاد میکنه، یک رقم ایجاد خوف و خطر در بدن انسان میره. بنده باشین دعا کنین که از اینجا ما جان سالم به در بیاریم. اگر اینجا پیش برین کسایی که یک مرایی خورده مگه اونجا که برین دیگه این خیلی کسا رفته از اونجا پس نمده دیگه، یا اونجا زرترخ شده یا اینجا خیلی از دید بادی یا مرده هاست مگه از اونجا که رفته یا زرترخ شده یا پسید نمده دیگه گم شده اونجا. امکان داره اینجا خیلی جنهات و خیلی چیزایی باشه، داستانایی باشه اینجا دیگه. اینش که میگم دیگه از این پیش نمورم، خیلی همی جاییم که ما شتم بلدیز ما کم ترسناکه شما یقینیم بخیم پرد پشتا مشتایم ترش ده رقص ده خوب گرم است یک خطرناک است. بیازی پیش که امدینج خدای نخسته گوچی دم لمنه امدینج برشون Yes. Finally, I am back. Finally, I am back. Oh my God. شما در پشت سر که میبینید این سنگار و این که در آل رشد کردن است مثل روغن واریم از اینجا میچکه. اینا یک علامت داره، یک علامت عجیب و غریب، یک حس عجیب و غریب اینجا آدم میکنه. اینا بدون کدام راز نیست که در اینجا چی رازهای پنهان باشه. عجب شکلای اینا جور شده این سنگا که وقتی چی شده اینا اونو جای رسای که فقط یک شوشی مثل یک شوش واره شده دیده، جگر و شوش اینیش یک رقم مشروم واره شده، هر کدامش یک شکلی مختلف جور شده این سنگا. رسیدم در آخری نقاط از این کیف یا غار که دیگه اینجی در پایان رسید. این جای آخری زیر ما نشان بدیم چی یک عجیب و غریب جای است، خیلی مختلف است و اینجا رو ببینید کامرامین اگه نشان بده این میبینید که روغنای از این سنگا کاملا در آل چکیدن است. این جا بگید تو سنگو این سنگا مثل یک روغن زردواری در آل چکیدن است. واقعا از این به بعد دیگه غار کاملا خلاص شد.
ولی اصلا رای آدم نیست. اینجا که مادم یک جای غار کسته لمبیده بود، پایین رفته بود، یک رقم غار سن زیری ازی کوشیده بود. در اینجا که رسیدم عجیب و غریب نقشه ها را ما دیدیم. اینا را اگر کامرامن نشان بده، اینش بالکل در شیب یک نیلغواری شده و ای شکسته در شیب یک رقم شمع ها بگی سوخته ای رقم شده. ایش یک عجیب و غریب شیب دیگه برگده ببینین دوستا، کاملا متفاوت و اینجام سنگا از بال به یک دیگه کنیکت شده و یک جای خیلی اسکری است. ای جای از اینجا دیگه ما امیدوارم که ما پس بریم تا دهنی غار برسیم دیگه. ها واقعا وقتی ما داخل از این غار آمدم، از اول چه ما بسیار در یک هیجانی شوق آمدم، لیکن کم پیش که آمدم گفتم نباید در اینجا ریسک بگیره و باید یک خورده دنجر است بلده خود انسان دیگه. اگر یه ویدیو ایدیت شد خو بفهمین که ما از این غار جانی سالم آوردم و بیرون شدم. این غار کسته در تراجا اندونزیا است. امی شهر تراجا کسته یکی از عجیب و غریب چیزهایی که در دنیا وجود داره اونها فی الحال در تراجا است. در تراجای تم رسم و رسوم است. وقتی نیلغه زنا یا بیبی زنا فوت مونه اینا مبرد در مغز یک دونه درخت را میکنه، درخت کلان او را اونجا دفن میکنه، میگه این نیلغه نوزاد اید حال رشد کردن است. اونو رسم و رسوم است. مرده های خورا اینا ثابت اویزان میکنه اونجا سالها میمونه. عجیب و غریب رسم داره. یکی از پر ازینه ترین فنرال در دنیا اینمی مردمی تراجا داره. باید نمیشیشتی باید نمیشیشتی دونستان منتر شد آقای چه رقم؟ لیش نه؟ حضرت be careful. این لیش Sarwari? Bigger lighter. هستین؟ می lighter bigger از همشه. فقط اینجا کش کنیم. لایت سر بگیرم؟ دست مازاد چه نه؟ بیا گفته از ما که بدتر که بودی یکم گروه ده بارمار. خب ما ایر بگیرمش. آزاد هستی؟ آزاد از گیومی آج تو خیزت باشد چه بشتو که بشی دیگه لایت خوره؟ تو در سرای تا کجای نلیگه همین طرفه؟ مستقیم آزاد ایستر کنه آزاد بیکر کنه او آمدین؟ همراه عزیز آقای سروری رفته در بین غار در نیت راجا. آقای سروری تصلاح کنه بود که ما بریم. خوشحال هستم که از داخل از کیف یا غار مو جان سالم از اینجا بر شده و یه غار بسیار از یک ترسناک ترین غار دنیا باشه. شاید به خاطر ازی اگرچند از یک در کلانترین غارای کیف وجود داره
لیکن داخل از یک یک افسانه یک چیزهای وجود داشت. واقعا ما دیدم این غار یک رقم طلسم شدگی است. یک چیز دیگه که داخل از که زیاد ترسناک و چیزاست که داخل از ارد جایی که موری یک دنه مرده یا دید بادی استخوانا اسکلیت کادوی سر و عجیب غریب چیزا را که آدم هر دفعه اوش مونه موی بدن آدم واقعا که سیخ میشه. یک رقم یک احساس دیگه در وجود آدم میگه آیا انسان که وقتی از این دنیا بره یک روز در این حالات میرسه. وقتی که انسان زنده با پوست و گوشت کسته انسان یک خوبصورتی داره، انسان یک جذابیت داره. وقتی که انسان در یک استخوان و اسکلت بدل میشه انسان یک ترسناک چیز جور میشه که آدم هر دفعه که او رو ببینه آل آدم با هم مخره. واقعا دیگه اینی چیزا داخل از کیف یا غار است که زیاد ترسناک یا اسکری است، آدم را گلوگیر خفک میکنه. داخل از غار بسیار تفت و چی هم است، یک رقم هوای تفت حبس است و دویم دیگه سنگه ها در حال رشد کردن مثل یخک واری از سر ایت روغن زرد واری میچکه و او سنگه ها دراز میشه و دراز میشه. اگر ایت آدم سر خود ببلغه بال کنه ده امکان داره داخل سر آدم مثل میخ واری گور بره. این چیزا رو ما داخل از دیدم و زیادتر عجیب و غریب برای من بود که همین اسکلت و مرده ها اونجا که بود یک خورده ترسناک بود. یک جای ما رفتم آل زیاد خراب شد، قابود آلت استفراغ بودیم، لیکن باز برشدم دیگه در آخریش رسیدم. بیرون شدم این حالم چندانی امی فیل حالم چندانی آلات بخوب نیست. بریم یک آنجا یک آب یخ مخ بخوریم که سری حال بایم. یک چیز دیگر ما بخوایم بگیم که از اول ویدیو تا بالا ما بلدیش نگفتم، شاید بلدی تمام کسی خیلی جذاب باشه. ای که در زمان خیلی قدیم در تراجا، زمانی که موتر و موتور و از این چیزا نبودک، مردم ها اینجا چی کار میکرد؟ مثلا اگر یک خدای نخواسته یک نفر از دنیا مرافت و در یک شهر دیگه بود و از اونجا در اینجا او رو انتقال دادو خیلی مشکل بود، چون یک جای است خیلی کوبند است. باز او چی کار میکرد؟ اونا را یک قسم دعا یا طلسم به اونا رو میخواند که همون مرده کسا حرکت میکرد میماد تا خانیخ کسا و اون میمادم بازو قانون شرایط از چی بود که وقتی مثلا او تلویزیون را میخواند قبل از او قسم اعلان میکرد که اینی تر یک نفر ما تیر میشه، کس حق اجازه نداره که زو کپ بزنه یا مثلا او را هم کلامش نه یا او صدا بزنه یا یک چیزی، چون اگر صدا بزنی او دیگه تلویزیون از بین موره و نفر همون جای مومره. اون نور خمی که چیز است که ما خود دنبال از هستیم که در کجا و انجام میده، اما فعلا مگه اینجا خیلی کم شده. اگه شده اما خیلی مثلا در جاهای دوری تو راجع است که اکسیست اونجا کس خیلی مشکل. Manusia dia pasang di situ, bukan dari alam yang bukan. بالاخره ما از داخل غار برشدم تا که برم که باقی دوستا انتظار از مسته. اینجا کسته زیادتر درخت های بنس است. اینجا که میگردید درخت بنس اقدر بنس داره اینجا که هیچ پرسانید نکن دیگه.